اینش چی قسم یا برزی او که یخ نشنه خوب میکردم خوب شوی دوستان عزیز سلام، امیدوارم که کلگیشم خوب باشین، خوش باشید دیگه، جانشم جور باشه و قطعشم خوش باشه. عزیزا خوشم دین در برنامه امروزیزم دیگه ما انتی که اوش منین برای کار منم عزیزا شاید معلوم میشه دیگه اوش منین آورده دیگه. قد از ما باشد عزیزا که ما چیز تصمیم درم و میخوایم چی کار کنم دیگه. تشکریم از کلگیشم که مرا حمایت منین، باز منتظر حمایت های کلگیشم هستم عزیزا دیگه. مرا حمایت کن و انا برین همی زنگوله رو فشار بدین تا ویدیوهایی که آپلود میشه اولین بار در دسترسشون قرار بگیره دیگه. اگر لایک نکردین از این مال یک لایک بزنین، باز ادامه برنامه را باشین دیگه. قد از ما دیگه از ما امید که وش منین شاید کسایی که این کارا رو کده فهمیده شه که ما چیز کار منم دیگه. اینی قدر آرده بودم شاو، البته شاوشون بخیر دیگه. ایم نمک ایم خمیر مایه هم کنه، خمیر مایه دیگه. ایش هم از آوا که نسبتا گرمه زو خاطر اینجا زیرش شدم دیگه. از تصمیم دارم که برای چای سوپ یک تکی پخته کنی، تکی وطنی البته داشت چری دیگه. شما ادامه وقت از ما باشین، ما رو برم بیرون. رو بر بخش کنم ساکو بخل نشنی راست بخل بایشم. خوب دوستان عزیز روغنم آوردم، میره آو کدم دیگه بخاطر که خوال یخه روغن کلا تمام روغن ها یخسته از خاطر رو آو کدم گفتم یه ذره چی شونه دیگه. امی آوش نه بهتر قشنگ تر باید دیگه. اینی هم اینی مقدار روغن چی، اینی هم مقدار آرچی. ولی زیاد تجربه هم ندارم، نمیفهمم که یه اندازش زیاد نمیفهمم. خب باش ایره پخته کنیم که چی رقمه باز دیگه. شما در کامنت ها ولی از من نظر بگین، کامنت ها قشنگ نوشته کن بلده من دیگه. منتظری نظریات های کلگیشم هستم دیگه. بخیر شروع کنی استا نماکشی این مقدارش بسته به نظر من، زیاد نشنه، زیاد آوردم دیگه. باشه نمایه زیر نمیفهمم چقدر بندازم. این مقدار بس است رو باز تا صبح زیاد چی نشنه یه ذره آب میندازم. سریمه اگر چیزم یکم نزدیک بیم زوم کن وقت نکیره آبی نکدشم دیگه. از ادامه برنامه باشین دیگه. چطور هستین دیگه؟ کلگیشم جان مانشم جوره، فامیلشم خوبه؟ سکنین کامنت های قشنگ بیل نزده ولده من دیگه که نظریات خوب بگین. شما چی رقم تکی منین؟ تکی وطنی دیگه. وطن آخ تندورم نه باز اینجی میده داشت چری بخته
Zokam gidiyorum diye kon dudana çiki şuna basa. Azu çıkıyor ki de vatan oktan azuana diye. Riza. كسويك de vatan ok maşallah قويا. هزار ميزرة تيشت وقتا آبی مکتم آستان خمیرم کرد و گفت که آرد که تشتینه نیمو میه بنال دیگه آرد از من تیش شد من چون که نیمو میه نمیه باشه که امیر تجربه کنی سبا یم شد اینال ایر بلیزی پلاستیک بور کنم همی دانه چی خب دوست عزیز آرد من خمیر شد ایره برم یک جای پر کنم که تا صبح گرم باید باز صبح بخیر ایر پخته کنم دیگه ادامه برنامه را صبح قد از ما باشید.
سلام دوستان، روزتون بخیر. جانشون جاره، صبحشون بخیر. دیگه جانشون خوبه. دوستای عزیز، امروز ما تکی پختک تکی وطنی خیلی مزه داره. همه پختک. دوستای عزیز، اگر از این ویدیوی از ما خوشم که حتما این ویدیوی از ما را سابسکرایب، قلب، لایک، زنگوله را حتما فشار بدید. سپار میگویش؟ تکی پختک دم نه؟ نیست دیگه دوست عزیز، تکی هم پخته شد دیگه. جایشون خالی. یک دانش خیلی سیاه مالم شد، سیاه نیه او خیلی شنگ زرد شده. نمی‌فهمم در کامرا چرا کریم ده. حال تعریف کنم دیگه چطوریش؟ پخته خود ما پخته کردم. عزیزا شما در کامنت نظریات خود بدین که چی رقم تکی پخته کردم به نظرش. رویش چی رقم تکیه به نظر تو؟ خیلی خوب شیه. خوب شیه؟ باشه یک مزه کنید. یک مزه کنم. مزه دارم ده؟ روغنش زیادم ده کم؟ روغنش زیادم ده کم؟ زیادم ده نزدیک دوستای مرا چرب کرد خیلی. خوبه که مزه دارم ده. دیم از چکی یک دانش میده شد، یک دانش سلمت مانده نه؟ مزه داد؟ خود دیگه حال منتظر بیش تا چای گرشن تیاره دیگه که محمد کاکایت هم باید باز چای بخوری. تشکری منی از شما دوستای عزیز که مرا فالو، لایک، سابسکرایب، قلب، کامنت منید. دیگه منتظر کامنت های از شما هست. مرا زیاد حمایت کندیه. خب دوستای عزیز دیگه ما تشکری منیم از کلگیشم از اینکه مر حمایت منین. بازم منتظر حمایت های شما هسته دیگه. امیدوارم از ویدیوی امروزی ما خوش شما باشه دیگه. رویش هم که خیلی تعریف کرد، گفت خوب تکی پخته کرده دیگه. تا ویدیوی بعدی خدا یار نگهدار شما عزیزا. خدا یار نگهدار. خداحافظ. خداحافظ.